سلام بر شما، به خبر 21 خوش آمدید. پیام تسلیت رهبر انقلاب اسلامی در پی شهادت سید مقاومت سید حسن نصرالله. حضرت آیت الله خامنه ای دنیای اسلام شخصیتی با عظمت و جبهه مقاومت پرچمداری برجسته را از دست داد. ذات پلید رژیم صهیونیستی در این حادثه به پیروزی دست نیافته است. ضربات جبهه مقاومت بر پیکر فرسوده و رو به زوال رژیم صهیونی به حول و قوه الهی کوبنده تر خواهد شد. اعلام 5 روز عزای عمومی در کشور در پی شهادت سید حسن نصرالله. حزب الله لبنان در بیانیه بر ادامه جهاد در مقابل با دشمن صهیونیستی، حمایت از غزه و فلسطین و دفاع از لبنان تأکید کرد. شاخه نظامی جنبش حماس: شهادت سید حسن نصرالله بزرگترین تصویر همبستگی برای آزادی قدس است. موج محکومیت جهانی ترور دبیرکل حزب الله. حامیان مقاومت در سراسر جهان با ابراز انزجار از جنایات ددمنشانه رژیم صهیونی، اقدامات بازدارنده در برابر اشغالگران را خواستار شدند. مرگ بر اسرائیل! مرگ بر اسرائیل! مرگ بر اسرائیل! گمان کردم با کشتن فرماندهان ما و سربازان ما عرصه رو خالی میکنیم. هرگز این چنین نخواهد. پشتیبانشون هستیم، در کنارشون خواهیم بود. 100% همونجوری که آقا فرموندن، یه زمانی رو مشخص کردن، نابودی صهیونیست به زودی انجام میشه. وحشت در سرزمین‌های اشغالی از ترس پاسخ حزب الله لبنان. فرار ده‌ها هزار صهیونیست به پناهگاه‌ها همزمان با شلیک موشک بالستیک حزب الله به تل آویو. و بارش باران پاییزی در روزهای آغازین مه. تأکید سازمان هواشناسی بر احتمال سیلاب در استان‌های شمال شرقی و اعلام هشدار قرمز. پیشبینی میشه به تدریج از امشب این سامانه حرکت کنه و به نواحی شرقی کشور، یعنی خراسان شمالی و خراسان رضوی و جنوبی هم برسه. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. شب بخیر بینندگان ارجمند. مشروع خبرهای این ساعت رو به اتفاق همکارانم تقدیم حضورتون میکنیم. رهبر انقلاب اسلامی در پیامی شهادت حجت الاسلام و المسلمین سید حسن نصرالله دبیر کل حزب الله لبنان را تسلیت گفتند و تاکید کردند راه و مکتب سید مقاومت ادامه خواهد یافت و ضربات جبهه مقاومت بر پیکر فرسوده و رو به زوال رژیم صهیونی کوبنده تر خواهد شد. متن پیام به این شرح است: بسم الله الرحمن الرحیم. انا لله و انا الیه راجعون. ملت عزیز ایران، امت بزرگ اسلامی، مجاهد کبیر، پرچمدار مقاومت در منطقه، عالم با فضیلت دینی و رهبر مدبر سیاسی جناب سید حسن نصرالله رضوان الله علیه در حوادث دیشب لبنان به فیض شهادت نائل آمد و به ملکوت پرواز کرد. سید عزیز مقاومت پاداش ده‌ها سال جهاد فی سبیل الله و دشواری‌های آن را در خلال یک پیکار مقدس دریافت کرد.
در حالی شهید شد که سرگرم طراحی برای دفاع از مردم بی پناه زاهیه بیروت و خانه های ویران شده و عزیزان پرپر شده آنان بود، همچنان که ده ها سال برای دفاع از مردم ستم دیده فلسطین و شهر و روستای غصب شده و خانه های تخریب شده و عزیزان قتل عام شده آنان طراحی و تدبیر و جهاد کرده بود. فیض شهادت پس از این همه مجاهدت حق مسلم او بود. دنیای اسلام شخصیتی با عظمت را و جبهه مقاومت پرچمداری برجسته را و حزب الله لبنان رهبری کم نظیر را از دست داد، ولی برکات تدبیر و جهاد چند ده ساله او هرگز از دست نخواهد رفت. اساسی که او در لبنان پایه‌گذاری کرد و به دیگر مراکز مقاومت جهت بخشید، با فقدان او نه تنها از میان نخواهد رفت که به برکت خون او و دیگر شهیدان این حادثه استحکام بیشتر خواهد یافت. ضربات جبهه مقاومت بر پیکر فرسوده و رو به زوال رژیم صهیونی به حول و قوه الهی کوبنده تر خواهد شد. ذات پلید رژیم صهیونی در این حادثه به پیروزی دست نیافته است. سید مقاومت یک شخص نبود، یک راه و یک مکتب بود و این راه همچنان ادامه خواهد یافت. خون شهید سید عباس موسوی بر زمین نماند، خون شهید سید حسن هم بر زمین نخواهد ماند. این جانب به پدر بزرگوار و همسر گرامی سید عزیز که پیش از او فرزندش سید هادی را نیز در راه خدا داده و به فرزندان گرامیش و به خانواده های شهیدان این حادثه و به یکایک افراد حزب الله و به مردم عزیز و مقامات عالیه لبنان و به سراسر جبهه مقاومت و به مجموع امت اسلامی شهادت نصرالله بزرگ و یاران شهیدش را تبریک و تسلیت عرض می کنم و در ایران اسلامی 5 روز عزای عمومی اعلام می نمایم. خداوند آنان را با اولیاش محشور فرماید و سلام علی عباد الله الصالحین. سید علی خامنه ای، 7 مهر 1403. رهبر معظم انقلاب اسلامی امروز پیش از اعلام خبر شهادت سید حسن نصرالله دبیر کل حزب الله لبنان در مورد تحولات لبنان پیام مهمی صادر کردند. متن پیام به این شرح است: بسم الله الرحمن الرحیم. کشتار مردم بیدفاع در لبنان از سوی بار دیگر خوی درندگی سگ هار صهیونیست را برای همه آشکار کرد و از سوی کوته نظری و سیاست ابلهانه سران رژیم قاصب را به اثبات رساند. باند ترور حاکم بر رژیم صهیونیست از جنگ جنایتکارانه یک ساله خود در غزه درس نگرفتند و نتوانستند بفهمند که کشتار دست جمعی زنان و کودکان و مردم غیر نظامی نمیتواند در ساخت مستحکم سازمان مقاومت اثر بگذارد و آن را از پا بیندازد. اکنون همان سیاست حماقت‌آمیز را در لبنان می آزمایند. جنایتکاران صهیونیست بدانند که بسیار کوچکتر از آنند که به ساخت مستحکم حزب الله لبنان صدمه مهمی وارد کنند. همه نیروی مقاومت منطقه در کنار حزب الله و پشتیبان آن است. سرنوشت این منطقه را نیروهای مقاومت و در رأس آنان حزب الله سرافراز رقم خواهد زد. مردم لبنان فراموش نکرده اند که در روزگاری نظامیان رژیم قاصب تا بیروت را زیر چکمه قرار می دادند. این حزب الله بود که پای آنان را قطع کرد و لبنان را عزیز و سربلند ساخت. امروز هم لبنان به حول و قوه الهی دشمن متجاوز و خبیث و روسیاه را پشیمان خواهد کرد. و
بر همه مسلمانان فرض است که با امکانات خود در کنار مردم لبنان و حزب الله سرافراز بایستند و در رویارویی با رژیم قاصب و ظالم و خبیث آن را یاری کنند. و سلام علی عباد الله الصالحین. سید علی خامنه ای، 7 مهر 1403. حزب الله لبنان ظهر امروز در بیانیه شهادت سید حسن نصرالله را در حملات رژیم صهیونیستی تایید کرد. متن این بیانیه به این شرح است: بسم الله الرحمن الرحیم. سید مقاومت، بنده صالح، شهیدی بزرگ، رهبری شجاع، دلاور، مؤمن، حکیم، بصیر و مؤمن به جوار پروردگار شتافت و به قافله نورانی و جاویدان شهدای کربلا که در راه خدا و ایمان و در مسیر پیامبران و ائمه شهید گام برداشتند ملحق شد. جناب سید حسن نصرالله، دبیر کل حزب الله لبنان، به شهدای بزرگ و جاویدی پیوست که حدود 30 سال در یک راه گام بر می داشتند و از یک پیروزی تا پیروزی دیگر رهبری آنان را به عهده داشت. مصیبت وارده را به صاحب عصر و زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف ولی امر مسلمین سید علی خامنه ای دام الظله، مراجع اعظام، مجاهدان، مؤمنان، مردم صبور و مجاهد، همه امت اسلام، آزادگان و مستضعفان جهان و خانواده محترم و صبور ایشان تسلیت عرض می کنیم و رسیدن سید حسن نصرالله، دبیر کل حزب الله لبنان، به بالاترین درجات و مراتب و دستیابیش به بالاترین آرزو به عنوان شهید راه قدس و فلسطین، همچنین شهادت همرزمان شهیدش را که به موکب پاک و مقدس او پیوستند تبریک و تسلیت میگوییم. جنبش حزب الله با بالاترین، مقدسترین و گرانقدرترین شهید عهد میبندد که به جهاد خود در مقابله با دشمن، حمایت از غزه و فلسطین و دفاع از لبنان استوار و مردم شریف آن ادامه می دهد. به مجاهدان سرفراز و دلاوران پیروز و رستگار مقاومت اسلامی می گوییم که شما امانت آن شهید جانفدا و نگین تاج دلاوری و وفاداری او بودید. سید حسن نصرالله همچنان با اندیشه و رویکرد مقدس خود در میان آنهایی خواهد بود که به عهد و پیمان و مقاومت و فداکاری تا پیروزی وفادار و پایبندند. رئیس جمهور در پیامی ضمن تسلیت شهادت سید حسن نصرالله تاکید کرد جامعه جهانی فراموش نخواهد کرد که فرمان این حمله تروریستی از نیویورک صادر شد و آمریکایی ها نمی توانند خود را از همدستی با صهیونیست ها تبرئه کنند. شورای عالی امنیت ملی هم با صدور بیانیه تاکید کرد تجربه مقاومت نشان داده هر بار رژیم صهیونیستی رهبری از مقاومت را به شهادت رسانده، رهبری قدرتمندتر پا به عرصه مبارزه گذاشته است. در پی اقدام جنایتکارانه رژیم صهیونیستی و به شهادت رساندن سید حسن نصرالله و ریختن خون شهروندان بیگناه در جنوب بیروت، مراجع اعزام، سران، مقامات و چهره‌های داخلی پیام تسلیت و همدردی صادر کردند. رئیس جمهور نیز در پیامی ضمن ابراز همدردی با مردم و دولت لبنان گفت: کلمات در وصف رشادت‌ها، سلحشوری‌ها، دلاوری‌ها و مجاهدت‌های مداوم او حقیر و ناچیزند. جامعه جهانی فراموش نخواهد کرد که فرمان این حمله تروریستی از نیویورک صادر شد و آمریکایی‌ها نمی‌توانند خود را از همدستی با صهیونیست ها تبرئه کنند. رئیس مجلس نیز در پیامش نوشت: شهید سید حسن نصرالله در راه هدف مقدس و الهی خود که دفاع از اسلام و مقابله با ظلم و تجاوز و آزادی قدس شریف بود به شهادت رسید و تا آخرین نفس در جهانی آکنده از ظلم و جنایت و تزویر و فریب پاسدار آرمان های بلند اسلام و ارزش های انسانی بود.
رئیس قوه قضاییه نیز شهادت سید حسن نصرالله را فقدانی بزرگ خواند و گفت امروز روز عزای بزرگ جهان اسلام است. این شهادت با عظمت و این عاقبت موجب غبطه همه آزادگان عالم است. رئیس مجلس خبرگان رهبری نیز با تسلیت شهادت دبیر کل حزب الله لبنان گفت امیدواری مسلمانان جهان با وحدت، اتحاد و با بصیرتی آشورایی راه غیور مردان جبهه مقاومت را تا ریشه‌کن شدن این جرثومه فساد ادامه دهند. رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام هم گفت بی تردید با شهادت دبیر کل حزب الله لبنان مسیر نابودی رژیم خونخوار صهیونیستی هموارتر خواهد شد. در پیام حضرت آیت الله مکارم شیرازی آمده خبر شهادت این عالم مجاهد راه خدا نه شکست و نه ذلت بلکه تمنای قلبی و بالاترین پاداش و نعمت الهی برای آنان است. حضرت آیت الله نوری همدانی نیز در پیامی نوشت بیشک گروه‌های مقاومت خصوصا حزب الله عزیز راه این شهید که محو صهیونیست است را ادامه خواهند داد و همه ملت‌های آزاده در سراسر جهان از آنها حمایت خواهند نمود. جامعه مدرسین حوزه علمی قم نیز در پیامی اعلام کرد گرچه برای امت اسلامی این شهادت جبران ناپذیر است اما در حقیقت هیچ پاداشی گرانبهاتر از شهادت برای سالها مجاهدت در راه خدا نیست. معاون اول رئیس جمهور هم گفت به سران رژیم اشغالگر قدس هشدار می‌دهیم که خون به ناحق ریخته شده مظلومان مسیر مقاومت به ویژه سید مقاومت شهید سید حسن نصرالله دبیر کل حزب الله لبنان باعث نابودی آنان خواهد شد. مشاور و دستیار مقام معظم رهبری ضمن تبریک و تسلیت به مناسبت شهادت دبیر کل حزب الله لبنان تاکید کرد سید حسن نصرالله همان گونه که وعده الهی بوده برای همیشه زنده است و در قلب‌های ما خواهد ماند. رئیس جمهوری اسلامی ایران در دوره‌های 11 و 12 هم در پیامی نوشت شهادت سید حسن نصرالله و جمعی از فرماندهان سرافراز مقاومت اسلامی و مردم بیگناه در حمله وحشیانه رژیم صهیونیستی به بیروت قلب همه مسلمانان، ملت ایران و آزادگان جهان را جریحه دار کرد. در خاک مقاومت هزاران نصرالله می روید و می بالد. رئیس ستاد کل نیروهای مسلح، فرمانده کل سپاه پاسداران، فرمانده کل ارتش و وزیر دفاع و پشتیبانی نیروهای مسلح در پیام‌های جداگانه شهادت سید حسن نصرالله را تسلیت گفته و با مردم و دولت لبنان ابراز همدردی کردند. سرلشکر باقری در بخشی از پیامش تاکید کرد راه شهید نصرالله پرفروغ‌تر و قدرتمندتر استمرار خواهد یافت. مردم تهران در واکنش به شهادت سید مقاومت با تجمع در میدان فلسطین حمایت قاطع خود را از محور مقاومت اعلام کردند. مرد اسرائیل! مرد اسرائیل! اینجا میدان فلسطین در پی اعلام خبر شهادت سید حسن نصرالله مردم از حدود ساعت 16 در اینجا تجمع کردند برای اعتراض به جنایات رژیم صهیونیستی در لبنان و فلسطین. مرد اسرائیل! مرد اسرائیل! سید حسن نصرالله را ادامه دارد. شهادت رهبر حزب الله هیچ خللی در مقاومت حزب الله نداره. حزب الله راه گذشته رو ادامه خواهند داد و خلالی تو این راه نخواهند داشت. حتماً ادامه داره و حتی پرشورتر از قبل. حتما خون شهید زنده میکنه ملت رو. خون سید حسن نصرالله باعث شکوفایی، باعث نهال‌های امید بیشتر به ذلت اسرائیل خواهد شد. همانطور که صهیون از اسم شهید قاسم بیشتر از خود حاج قاسم میترسه، حتما بترسه از شهید سید حسن نصرالله. این جبهه همچنان مقاوم خواهد بود. فکر میکردن قدرتشون کمتر بشه بعد از شهادت، ولی کور خوندن، بیشتر خواهد شد. مقاومتشون بیشتر خواهد شد و همبستگیشون بیشتر خواهد شد. در واقع شهادت حسن نصرالله باعث نمیشه که مقاومت لبنان ایست کنه. تا وقتی که اسرائیل از بین نره هیچ وقت این راه قطع نمیشه. حزب الله
بسیار قوی تر خواهد بود. حزب الله قطعا پیروز، همونطور که سید حسن نصرالله گفت. برای مردم لبنان و حزب الله چه پیامی از میدان فلسطین تهران دارید؟ به مردم فلسطین و مردم غزه از اینجا اعلام میکنیم که ما اصلا لحظه تنهاشون نمیگذاریم، پشت سرشون هستیم، پشتیبانشون هستیم، همیشه پشتیبانشون بودیم و خواهیم بود و هیچ وقت تنهاشون نمیذاریم. حمایتمون رو بهشون از همینجا اعلام میکنیم. عاقبت صهیونیست‌ها رو چطور پیش بینی می‌کنید؟ نابودی 100%شون. اینا به آخر خط رسیدن، آخره عمرشونه. 100% نابودی، به زودی زود. چیزی غیر از نابودی انتظارشو نمی‌کشه. مسلمانان به یک اتحاد قلبی بهتر و بیشتر برسن و این مسیر رو ادامه بدن و بدونن که اسرائیل نابود خواهد شد. هیچ ظالمی توی دنیا نبوده که پیروز بشه. سید حسن نصرالله. فرزاد آذری بقا، خبرگزاری صدا و سیما. در دیگر استان‌های کشور هم هموطنان در تجمعات خودجوش ضمن محکوم کردن این جنایت حمایت خود را از محور مقاومت اعلام کردند. شهدا حال که مهمانی بر ستا میان به جای حسن نصرالله. حزب الله پیروز است. این سند فکری صهیون بود. مقاومت پررنگتر میشه و انشالله ما امیدواریم به همین زودی زود اسرائیل با خاک یکسان بشه. مرگ بر اسرائیل. مرگ بر اسرائیل. مرگ بر آمریکا. مرگ بر آمریکا. مرگ حمله وحشیانه رژیم منحوس اسرائیل به غزه و لبنان، مخصوصا حمله اخیر آن به لبنان محکوم میکنم. جنایت اسرائیل، جنایت آمریکا. وظیفه بزرگ آحاد مسلمین به ویژه حوزه های علمیه است که در این زمینه عکس العمل خود را نسبت به این رژیم خبیث نشان بدهند. مرگ بر اسرائیل. مرگ بر اسرائیل. این رو نشون بدیم که مردم لبنان پشتیبان و حامیانی مثل ماها دارند. الله ده بكل حزب الله لبنان تسلیت عرض حکمت وای مسلمانانی دنیا. بعد از این جنایت دیگر وقت آن رسیده مسلمانان جهان با هم متحد شوند علیه اسرائیل و آمریکا. هممون تک به تکمون مثل سردار شهیدمون، مثل رئیس جمهور شهیدمون پشت جبهه مقاومتیم. جنایت صهیونیست‌ها از حد گذشته است. خط قرمزها را رد کرده است. در طول تاریخ بی سابقه بوده است. پیام من به مردم حزب الله اینه که مقاوم باشن، قوی باشن. حقوق دروغین بشر بین المللی هم نشان داد که در مقابل این جنایت ها سکوت اختیار نموده است. خواهیم محکوم کنیم ظلمی که داره اسرائیل به مردم مظلوم لبنان و غزه میکنه. خون مسلمین قطعا به جوش خواهد آمد. اینک با مزدی که از خداوند متعال گرفت همان شهادت هست به دیار ابدی پیوست. بدانند که انشاءالله خداوند مسلمان ها را نصرت می دهد. مرگ بر آمریکا. مرگ بر آمریکا. دانش آموزان و دانشگاهیان هم ضمن محکوم کردن جنایات اخیر رژیم صهیونیستی در هدف قرار دادن بیروت، انتقام این جنایت ها را خواستار شدند. دانشگاهیان و دانش آموزان در تجمعی جنایات رژیم صهیونیستی در مناطق مسکونی لبنان را محکوم کردند. هر
هر کسی که بر حمایت فلسطین بلند میشه اینا میخوان نابودش کنن. اجتماعاتی که الان در سراسر دانشگاه کشور هست پیامش اینه که کسانی که میتونن به نوعی جلوگیری کنن از این جنایت امروز باید به صحنه بیان. صدای انزجاری که به گوش مردم آزادی خواه جهان هم رسیده است. سکوت و انفعال در قبال رژیم صهیونیستی هیچ وقت نمیتونه باعث توقف اونها بشه. اگر همه کشورهای اسلامی با هم متحد بشن، مخصوصا کشورهایی که تو همین اتحادیه اسلامی هستن، با هم متحد بشن بر علیه اسرائیل، دیگه این جرأت این که بتونن حمله کنن دیگه ندارن. مردم لبنان و حزب الله لبنان الان چه پیامی داره عزیزم؟ مقاومت، مقاومت و مقاومت. دانشگاهیان، مخصوصا دانشگاه امیرکبیر، از سال گذشته از روز 7 اکتبر پیگیر اتفاقات صحنه مقاومت هستند. اما همچنان این رژیم صهیونیستی به قتل عام زنان و کودکان و حمله به مناطق مسکونی ادامه می‌دهد و همه در سایه حمایت آمریکا است. مطمئن باشه تمام این خونهایی که در غزه و لبنان ریخته میشه نهایتاً غرقابی هست که خودش در اونها غرق میشه. مرز حق و باطل کاملاً واضح شده و نیازمند اقدامهای فوری و پشت هم و سلسله وار هستیم برای حذف سریع‌تر رژیم قاصب صهیونیستی اسرائیل. این با حمایت آمریکا، با وحشیگری تمام از سکوت مسلمین استفاده کرده. 15 مهر سال گذشته بود که در پی مقاومت مشروع فلسطینی‌ها در طوفان الاقصی از خانه و کاشانه خود رژیم تا دندان مسلح صهیونیستی بیش از 3000 نفر از مردم فلسطین را قتل عام کرد. قتل عامی که در مقابل چشمان مجامع بین‌المللی و حاکمان کشورهای به ظاهر بیدار رخ می‌دهد. حسین کاشانیان، خبرگزاری صدا و سیما. در پی شهادت دبیرکل حزب الله لبنان در حمله جنایتکارانه صهیونیست‌ها در بیروت، دولت‌های لبنان، عراق و سوریه 3 روز عزای عمومی اعلام کردند. جنبش حماس با صدور بیانیه جنایت دشمن صهیونیستی را در ترور دبیرکل حزب الله به شدت محکوم کرد. جهاد اسلامی هم شهادت سید حسن نصرالله را در مسیر قدس افتخاری بزرگ دانست. جنبش انصارالله یمن هم اعلام کرد پس از شهادت سید حسن نصرالله پیروزی مقاومت و زوال و نابودی دشمن صهیونیستی حتمی خواهد بود. دولت یمن هم در بیانیه جداگانه‌ای تاکید کرد خون رهبران شهید مقاومت به هدر نخواهد رفت. رئیس جمهور ترکیه با محکوم کردن حملات رژیم صهیونیستی به لبنان گفت لبنان به هدف جدید سیاست نسل کشی، اشغال و تهاجم اسرائیل تبدیل شده. آیت الله سیستانی، مرجع شیعیان عراق، اعلام کرد سید حسن نصرالله نمونه رهبری کم نظیر در دهه‌های گذشته بود و نقش برجسته‌ای در پیروزی بر رژیم صهیونیستی و آزادسازی اراضی لبنان داشت. رهبر جریان حکمت ملی عراق هم گفت راه مقاومت تا تحقق پیروزی ادامه خواهد داشت. کوبا هم ترور سید حسن نصرالله را بزدلانه خواند. وزارت امور خارجه روسیه با صدور بیانیه ترور رهبر مقاومت لبنان را محکوم کرد. دبیرکل جنبش جهاد اسلامی، گردانهای شهدای الاقصی، سعد الحریری، نخست وزیر سابق لبنان، جنبش فتح و جبهه مردمی برای آزادی فلسطین، رهبر شیعیان پاکستان و رهبر جریان صدر عراق هم در پیام‌های جداگانه شهادت دبیرکل حزب الله را تسلیت گفتند. پس از اعلام خبر شهادت دبیرکل حزب الله لبنان، موجی از خشم از این اقدام تروریستی رژیم صهیونی در بین ملت‌های منطقه به وجود آمده. در این خصوص گفتگو می‌کنم با آقای حسینی، خبرنگار خبرگزاری صدا و سیما در بیروت. سلام عرض می‌کنم خدمت شما همکار گرامی. بفرمایید واکنش‌ها به شهادت سید حسن نصرالله در لبنان چگونه است؟ از اوضاع در بیروت و سرزمین‌های اشغالی هم لطفاً برامون بگید. با عرض سلام خدمت شما و بینندگان محترم، اینجا در لبنان همونطور که شما هم گفتید عزای عمومی اعلام شده. جمعی از مردم خودجوش با اینکه زاویه جنوبی بیروت، جایی که پشت سر من هست،
هدف حملات رژیم صهیونیستی قرار میگیره. اما بعد از اعلان خبر شهادت سید حسن نصرالله رفتن وارد خیابون‌های زاهیه شدند و علیه رژیم صهیونیستی شعار دادند و بر ادامه مقاومت تاکید کردند. در خارج از ایران هم تظاهرات‌هایی در کشورهای مختلف از جمله در بحرین، یمن، تونس و شهر رام الله در کرانه باختری رو دو اردن برگزار شد که این جنایت رو محکوم کردند. نکته‌ای که در بسیاری از بیانیه‌های گروه‌های مقاومت فلسطینی و لبنانی و همچنین در سطح منطقه قابل توجه بود این بود که این ترور یک ترور عادی نیست و در شرایط و فضا و زمان و مکان عادی صورت نگرفته و به همین علت پاسخ به این ترور باید در وزن محور مقاومت و در حجم جنایت مشترک صهیونیستی آمریکایی باشه. بعد از ترور سید حسن نصرالله هم ما شاهد ادامه حملات هوایی رژیم صهیونیستی به مناطق مختلف لبنان، در جنوب این کشور، در منطقه بقا در شرق لبنان و در زاویه جنوبی بیروت هستیم که همچنان هدف حملات هوایی قرار میگیره هر از چندگاهی. البته این موج حملات دیشب خیلی شدیدتر بود و خب از این طرف هم مقاومت اسلامی لبنان در عملیات‌های موشکی مناطق صهیونیست نشین رو در شمال فلسطین اشغالی و تا عمق 100 کیلومتر هم مورد هدف قرار میده. باید دید که معادلات بعد از ترور سید حسن نصرالله چه خواهد شد. اون چیزی که اینجا الان سوال مطرح هست در لبنان و در جبهه شمالی فلسطین اشغالی و در خود فلسطین این موضوع است که محور مقاومت چه پاسخی به این جنایت مشترک رژیم صهیونیستی و آمریکا خواهد داد. خب خیلی متشکریم از شما. محمد حسن حسینی همکارم از لبنان همراه ما بود. اما درباره شهادت دبیرکل مجاهد حزب الله لبنان و ابعاد شخصیتی ایشان به عمان میریم و گفتگو میکنیم با آقای مصیب نعیمی، کارشناس غرب آسیا، البته به صورت تلفنی. آقای نعیمی سلام، با توجه به آشنایی دیرینه شما با سید مقاومت بفرمایید برجسته ترین بعد شخصیتی ایشون چه چیزهایی بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن عرض تسلیت خدمت شما و همه عزیزان و همه محور مقاومت، واقعا فاجعه سختی بود. البته حتما رژیم صهیونیستی جواب سختی خواهد دید، همونطور که شهادت سید عباس دبیرکل قبلی منجر به عرض کنم اوجگیری حزب الله شد در زمان سید حسن، قطعا شهادت سید حسن هم غیر از این نخواهد بود. اما شخصیت سید حسن واقعا این شخصیت جامعی بود. شما خب اکثر دوستان میدونن شخصی که از نظر اخلاق، شجاعت، گفتار، بیان خیلی قاطع و جدی، فهم و استراتژیک و نگاه به حساب دشمن شناسانه بسیار قوی داشت و حالا در بارها که با ایشون صحبت میشد به رغم این شجاعت بسیار فرد عطوف و با عاطفه ای بود نسبت به خود جامعهش. حتی من بعد از جنگ عرض کنم که اون 33 روزه یا که در سال 2006 اتفاق افتاد که دیدم ایشون، گفتم سید شما کجا بودید؟ ما اینجا و بیشترم حاج قاسم اینجا بود با هم بودیم تو همین زاهیه. گفتم حاضیه که زاهیه که بیشترین بمباران میشد احساس نمیکرده خطر باشه. گفت برای من سخت از نظر وجدانی و روحی که دور از جامعه ام، دور از مردمم، دور از اونهایی که مورد هدف قرار میگیرن عرض کنم که زندگی کنم و اینو نمیتونم بپذیرم، برام دشواره. و من فکر کنم که باقی مونده سید حسن نصرالله عرض کنم در خود حومه جنوبی این بار هم با همین نگاه بود، چون میگفت که دشواره برای من که برم حالا حاشیه نشین بشم، این که خطر است. و زمانی این خدا نصیب کرده شهادت نصیب کنه، خب بهتره که انسان در یک سنگر افتخار آفرین باشه تا اینکه در خانه اش بمیره. لذا اینا از نکاتی است که بیاد داریم. شخصیت ایشون، حالا نمیدونم اونایی که حالا پیگیر بودن سخنرانیاشون، موضع‌گیریاشون، شناخت واقعیشون از صحنه های منطقه که همه اینها رو به خوبی تشریح میکرد. این که صهیونیست یک مدعی که تحت هیچ مقوله قابل همزیستی نیست، چون به هیچ بشر دیگری، اصلا به هیچ بشری عرض کنم که حق
زندگی نمیده و این اتفاق رو ما الان دیدیم در عرض کنم که غزه و در لبنان و الان داریم شاهد هستیم که این رژیم به هیچ معیاری پایبند نیست. اینها نکاتی است که خود سلطان کاملا نسبت بهش آشنایی داشت و معمولا هم عنوان میکرد. بله خیلی متشکرم از شما آقای مصیب نعیمی، کارشناس غرب آسیا همراه ما بودند.